حال شما خوبی؟ سلام. دو نفره بگیرم واسهتون ببرم. فدات شم. مرسی. بریم دو پاساژ اونجا خوب میگیره. 40-25 تو برگرد برو به نظر من. سلام، بله شما هستی؟ نه قربان من اصلا یوتیوب بابا نترسی. حالا فیلم میگیری نه؟ آره فیلم. موفق باشی. شما خوبی؟ سلامتی؟ موفق باشی. بریم کدوم بریم؟ از داخل پیاده رو میرفتیم. باش. اینجا تعاملش که نداره. سلام حال شما خوبی؟ یه عکس از شما دو نفره بگیرم واسهتون ببرم. فدات شم. مرسی.
اگه خیلی تاریکی. حالا چی میشه دیگه این؟ اونو که گرفتم حالا این تاریکی رو تیری در تاریکیه. جواب و خودش نگاه کن. ولی اوکی آمده. میدونم. الان اون پایین نمیزنه ایزوتوزه زیر 100 هم میاره اون. بریم دو پاساج اونجا خوب میگیره. ها؟ آره. هیچ که کار نداره بیا. بریم داخل. ای بابا بازم تو خوبی؟ بده منم از مردم فیلم بگیر. چشم میگیر تو هم میگیر عکس نکن دوستم اونجاست. من فیلم میگیرم. مال من دوربینم فیلم برداریه. از مردم بگیرم. خب داره میگیره. خب بده من بگیرم. میگم داره میگیره. میدونم بده بگیرم. تو که اینا رو نمیذاری من میدونم نمیذارم. نمیذارم؟ رفیقم میگیره. خوبم میذارم. نذاری آب رو میره. چرا آبروت بره؟ رفیقت همیشه هست؟ رفیقم همیشه هست منم همیشه هستم. هر روز حاضری؟ همه جاییم دو عراق اصلا میشه. با هم کلیک کرده ما. یه بار با دو چرخه یه بار پیاده هستیم در خدمتتون. زنگ میزنم ببین کافه شخص داریم. موفق باشید. مشخص باشه که چی کار می‌کنی. 3591 335 40 25 هر چی دوست داری باش شب بزن داخل تلگرام حتما اگه پیام ندی نمیتونم بفرستم باشه داخل یه عکس‌ها رو چک میکنه ویدایش میکنه نفرستم پیام دادی یا ندادی میگه نه پیام ندادم میگم چک اون وقت اگه گفتی از سر شما کدومیت من میگم کدومه یا کم لوکیشن دقیق خود اینجا یکی این که جلوی پیدات گلستان میکنه دیگه جلوی گلستان عکس پروفایل ها ببینیم میشناسی داشت دست دردم اونت بریم داخل این لکس چی میگن لکسری مال ولی سه تا من می‌گیری. عکس نگیریم یا عکس دیگه و بیا عکس دیگه برو عدد من هوا اینا دارم من برم یه سر داخل برو داخل برو سلام هستن هست
تو برگرد برو به نظر من چرا؟ بگو سیستمونو چطوری کنیم چی می‌خوای؟ همینطوری عکس یادگاری خیلی سخت نگیر اسکوله. آره شغل بگی اصلا شغل مجله یه چیزی چاپش کنی. من یه دونه بخوام از یوتیوبش ایوا ها چیکار مثلا کنم؟ اینجا ناموسن نگیر عربی واسه ما ایرانی‌ها مثلا اروپایی جذابن مثلا بابا ایرانی اصیلی چرا جذاب نیستی؟ دختر کش زن خارجی بگیرم کجایی میخوای؟ روسیه‌ای نه هر سرتیفیکتی داریم مطلعی از این روسیه‌ای ها میگن 70% روسی زنه آره اونجا نیا تو کار به این نداشته باش اینجا رو ببین نه شوخی خارجی نکنید پاک کن ایوا بگیر مارزو عالیه اینو بگیر اینو بگیر نگیرش نه ناموسن نگیرش آه خودشونو گرفتم اون که هیچی نیست ببینم چی شد واو مجوز من مجوز تخت